های تازه واردا. تو این جهنم دره، یکی گرگ ماها بره، یکی که رحم نداره حتی یه ذره، مثل ارباب و ما برده. تو این زندون نمیاد حتی یه مهمون، از اینجا نمیری بیرون مگه این که با چشمای خیس و گریون. من تو این زندان زج کشیدم، برام چند سال حبس بریدن انگار، دور زیاران روزای تلخ و شب بارونی، مدرسه نیست شدیم زندونی، از عقربه های ساعت به خوابیدن اینجا تو چی میدونی؟ مثل تو کنجکاو بودم، دنبال جواب بودم، تا اینکه یه روز تو ذوقم خورد. پس خوب گوش کن حرفامو با دقت، نکشی مشقت، از تو صف یه موقع نری بیرون، گریه کنی اون وقت پرت پیشی به یه جای دور، سرت هم تو کارت باشی شبیه یه کر و کور، حرف هست حرف زور. چرا؟ چرا؟ نمیدونی شلخته؟ تحجیز خیلی سخته. تحجیز چیه؟ مخفف تحصیلات جسمانیه. تخصص ترنچباله. شما کی هستین؟ ما مبصریم، اینجاییم تا شما رو بفرستین سر کلاس. خب پس قراره یادگیری شروع کنیم؟ آره معلومه که یادگیری رو شروع میکنیم. عالیه، من از قبل الفبا رو بلدم. تا وقتی ما الفبا رو بهت یاد ندادیم تو الفبا رو بلد نیستی. اول کلاس اول بود، بعد از اون کلاسای بالا که بچه ها توش نمیخونن درس، اسمش شده خرخون ولی فرقش اینه که از قبلی گنگش بیشتره، اما حالا هرچی مهم نیست. این مدرسه یه جنجاله، یه چیزی انگاری کمه اینجا، خواننده لاله احتمالاً زود میفهمی، نشون نمیدن نرمی، اینجا اصلا عادی نیست اوضاع، پسر و دخترها خستن از اینجا. مثل صدا قرششی حسابی ترسناکه اینجا، رد و برق داره، پس ساکت آروم برو بیا سر تو میز، این صدا هیست. اون جایی که ما میریم ورزش همیشه بارونیه، نمیشه کرد نرمش، وقتی اینجا باشی درس نمیتونی بخونی هرگز با هیچ کس. چرا؟ مگه نفهمیدی چی گفتیم؟ مطلع شدم که بعضی از شما هنوز تو کلاساتون نیستین، اصلاحش کنین. 5 ثانیه وقت دارید که قوانین رو رعایت کنین. 5 4 3 2 نویدن ما زود باشید، منتظر تحجیز باشید. 1